از جمله اموری که حالا برایتان نشان بدیم از عمر بن خطاب و قبلا هم نشان دادیم و اشکالی نداره دوباره نشان بدیم، حالات او در نماز هست که در حال نماز چه کارهایی میکرد این شخص. دوستان عزیز، نماز خب رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بود که در حال نماز گریه میکرد. بله، اهل بیت علیهم السلام نماز خاشعین. اما نماز عمر را ببینید که در حال نماز خود چی کار میکرد. دوستان عزیز، این کتاب سنن کبرای جناب بیهقی هست. از سنن الکبرى لأبی بکر احمد بن حسین بیهقی، تحقیق محمد عبدالقادر عطا. در این کتاب اگر جزء اولش مراجعه بکنیم، این جزء اولش هست، این جزء اول سنن کبرای بیهقی. در این کتاب عزیزان بیننده اگر صفحه 208 مراجعه بکنیم، صفحه 208، بله، روایت 632. وروى الشافعي في كتاب القديم عن مسلم وسعيد عن ابن جريج ابن ابي مليكة عن عمر بن الخطاب. نماز عمر را ببینید که در حال نماز بود. بینه هو یؤم الناس، نماز افرادا نبود، خودش امام جماعت بود. خب این ملعون به مردم نماز میداد. من خلیفه هم جانشین رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم هستم، مردم هم دنبالش ایستاده نماز بخوانن. اذا زلت يده على ذكره فاشار الى اناس نمكثوا، دستش را درون کرد به ایزار خود و اونجا بارون عوض دستش را اونجا خود علیاذ بالله. بعد به مردم اشاره کرد صبر کنید، صبر کنید. به مردم گفت صبر کنید. ثم خرج فتوضأ ثم رجع فأتم بهم ما بقي من الصلاة. مردم صبر کردن، رفت بیرون وضو کرد، برگشت و دوباره نمازش را ادامه داد. خب این نماز عمر. شما دوستان عزیز، امروز یک شخص معمولی را، امام جماعت را نمیگویم، یک شخص معمولی را شما مثلا راننده باشد، یک شخص در مغازه اداره در حال نماز ببینید که دستش اونجا درو کرده، و او چقدر میگید که این چه انسان فاسدیه، این نماز میخونه، این چی نمازیه؟ در حال نماز دستش درون کرده داخل ایزارش به اون عضو خاص. این ملعون در حال جماعت، بعد اینا هم بله او را خلیفه خود میدانه. از جمله کارهای عمر دوستان عزیز در حال نماز این بود. اینو ملاحظه بفرمایید، این کتاب المصنف، کتاب المصنف، مصنف ابن ابی شیبه، جزء ثانی، طبع دارالفکر، در سال 1429 در دارالفکر بیروت لبنان چاپ شده. در این کتاب صفحه 261 اگر مراجعه بکنیم، صفحه 261، الرجل یأخذ القملة فی الصلاة، باب کشتن چی؟ شپش در حال نماز، شکار شپش در حال نماز. روایت دوم، حدثنا اسماعیل ابن عیاش عن ابی بکر ابن ابی مریم عن عبدالرحمن ابن الاسود. عبدالرحمن الاسود روایت کرده كان عمر بن الخطاب يقتل القملة في الصلاة حتى يظهر دمها على يده. عمر بن الخطاب در حال نماز وقتی میستاد که نماز بخواند، شروع میکرد به شپش کشتن. شپشا را پیدا میکرد، از مویش، از ریشش، از زیر بغلش، از کجایش. بعد اینا را میکشت. این نماز عمر. اینقدر میکشت که این دستش خونی میشد. این دستش اینقدر، حالا کف دست خود میکشته، پشت دست خود میکشته، نمیدونم
یا اینطوری میکشته، هر طوری که میکشته این دستش خونی میشده. اینقدر این کثیف بوده، چون بله شپش یک حشره کوچیکیه، پیدا کردن او کار آسانی نیست، مگر اینکه زیاد باشه در بدن آدم که بدون نگاه کردن خودش مثلا اینجا بگیره، اینجا بگیره، خودش بگیره. خب این خیلی آدم باید کثیف باشه، خیلی شپشی باشه که خودش براحتی پیدا بکنه و اینقدر بکشه که دستش خونی بشه و هر وقت رو. و این روایت هم دیدید صیغه ماضی استمراری هست، نه یک بار این کار را کرده. کان عمر، وقتی که بر نماز میستاد کارش این بود. این ماضی استمراری، این سنتش بوده، سیرتش بوده در حال نماز. خب این چقدر شپشی بوده ملعون. حالا شپش بکش و شپش بزن، شپش بکش، شپش بزن در حال نماز. از جمله کارهای عمر این بود که بله خوردن چلپاسه، مارمولک. ایرانی ها در خیلی از شهرهای ایران بهش مارمولک میگن، در خراسان اونجاها چلپاسه میگن، در افغانستان هم بهش چلپاسه میگن. عمر خوراکش چلپاسه رو خیلی دوست داشت. میگفت که مرغ اینا من دوست ندارم، من چلپاسه. عجیبه به خدا، چلپاسه، مارمولک. کتاب المغنی ابن قدامه را براتون نشان بدم عزیزان بیننده. از کتاب‌هایی هست که در فقه جماعت عمریه هست. المغنی این کتاب المغنی لابن قدامه و یلیه الشرح الكبیر جزء 11 طبع دار الكتب العربی، کتاب الصید و الذبائح. خب دوستان عزیز، در این کتاب خود شما الان ملاحظه می‌فرمایید که بله خدمت شما عرض کنم که صفحه 81 این کتاب اگر ما بریم، صفحه 81 این کتاب بله این 82 شد. 81 مسئله قال ولا بأس بأكل الضب والضبع. گفتند که اشکال ندارد که آدم چی بخورد؟ گوشت چلپاسه بخورد و گوشت کفتار گرگ. کفتار گرگ هم دیدین که خیلی کریه المنظره. لا اله لا بأس بأكل الضب والضبع. گوشت چلپاسه خوردن هیچ اشکالی ندارد، بلکه مستحب، چون سنت عمر. و گوشت کفتار گرگ. اما الضب فانه مباح في قول اكثر اهل العلم منهم عمر بن الخطاب. میگوید گوشت چلپاسه فانه مباح، گوشت چلپاسه مباحه. چرا؟ به خاطر اینکه اکثر اهل العلم، بیشتر اهل علم این مطلب را گفتن. خب این اهل علم کیه؟ جناب ابن قدامه. بفرمایید. فرمود منهم عمر بن الخطاب. این اهل علم عمر بن الخطاب. فتوای عمر اینه، فتوای عمر که بله گوشت چلپاسه باید خورده بشود، گوشت چلپاسه خوبه. و ابن عباس و ابو سعید و اصحاب رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم. ابن سعید فلانی این گفته. و قال ابو سعید، میگه ابو سعید گفته كنا معشر اصحاب محمد صلی الله علیه و آله و سلم. ابو سعید خدری گفته که ما صحابه رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم لأن یهدى الى احدنا ضب احب الیه من دجاجه. اگر میخواید هدیه بیارید برای اصحاب رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، مرغ نیارید جانم. مرغ بیارید، ماکیان و خروس و اینها را نمیخوایم. خروس نیارید، مرغ نیارید، جوجه نیارید. چی بیاریم برای شما؟
ما اگر میخوایم ما راضی کنید برای ما مارمولک چل پاسه بیارید. خب این که ابو سعید گفته، عمر چی گفته؟ واو. جناب مغنی میفرماید گوش کن که قول عمر را مراد بخونه. فقال عمر ما يسرني ان مكان كل ضب دجاجة سمینه. گفت جناب ابن قدامه در مغنی میفرماید که من روایت عمرم اینه که جناب عمر میگفت که من اگر بیایم ببینم که روی سفره یک مرغ چاق را، یک مرغ فربه را بریان کردید مثلا، برام اصلا خوشحال نمیشه. چی خوشحال میشه شما؟ ما یسرونی. چی خوشحال میشه؟ چلپاسه، مارمولک. یک مرغ فربه چیه؟ مرغ بریان، کنتاکی، مرغ کنتاکی فراید چیکن ها. کنتاکی چیه؟ مرغ بریان، مرغ سوخاری چیه؟ اینها را عمر نمیخواد. میخواید عمر خوشحال بشه؟ یک چلپاسه براش بریان کنید، مارمولک براش بریان. خیلی خوب. و باز گفته جناب عمر ولوددت ان فی کل جحر ضب ضبین. و عمر بن خطاب گفته من چقدر آرزویم این بود که این چلپاسه مارموله که وقتی ما میریم این را پیدا کنیم در سوراخ، چون اینا میرفتن از سوراخ ها اونو مارمولک چلپاسه را پیدا میکردن، بیرون میکردن. وقتی که میریم در سوراخ چلپاسه که از اونجا چلپاسه بریم، بجای یک چلپاسه کاش دو چلپاسه گیریم. آمین. این آرزوی عمر. بجای یک مارمولک دو تا مارمولک که بیارم اینا به مادر عبدالله ابن عمر بدم، یکیش او بخوره، یکیش برای من آبگوشت کنه یا چیزی کنه، خورشت کنه که من بخورم. این بله همین ها را دوستان عزیز صاحب کتاب کنز العمال هم روایت کرده در کتاب کنز متقی هندی. اما